سلام محسنین عزیز، ارجمندم صحتمند و عافیت باشین. با هفته پنجمی ما شما راجع به TCP/IP رفرنس مدل است. ما شما موضوعات مختلف که تانوس خواندیم انشالله کاور میکنیم. در هفته گذشته ما شما راجع به نتورک خواندیم که نتورک چی است و بعد از او کاراکتریستیک اف نتورک بود. دیگه باز ما شما موضوعات مختلف دیگی بود که یکی از اساس‌ترین موضوع OSI مدل بود. ما شما OSI مدل خواندیم، خود مدل خواندیم، خود استانداردیزیشن خواندیم و امروز هم ما شما یک مرور میکنیم با درس و از بخیر موضوع نو میخوانیم. در لکچر امروزی ما شما TCP/IP رفرنس مدل داریم. شما ببینین ما شما او روز گفتیم در بخش استانداردیزیشن گفتیم که استانداردهای خیلی مختلف از دنیا وجود داره. ما شما زمانی که استانداردیزیشن میگیم یکی از مشهورترین سازمانی که وجود داره یکی از اون ما شما OSI مدل میگیم. OSI مدل ما شما گفتیم او روز که هاف لایر داره: اپلیکیشن، پرزنتیشن، سیژن، ترانسپورت، نتورک، دیتا لینک، فیزیکال لایر. هاف لایر داشت ما شما گفتیم دو نوع اپروچ داره: top to down approach and bottom to top approach. bottom to top approach و top to down approach دو اپروچ داره و از این دو اپروچ ما شما استفاده میکنیم. در اینجا معمولا اگر ما شما گفتیم دیتا را روان میکنیم، دیتا را ارسال میکنیم، پس اگر دیتا را زمانی که ارسال میکنیم دیتا از لایر اپلیکیشن میآید و به فیزیکال و از فیزیکال می روان میشه. اگر دیتا ریسیو میکنیم از فیزیکال دیتا ریسیو میکنیم و به شکل باتم تو تاپ اپروچ پیش میره. OSI مدل معمولا در نتورک دنیای امروزی خیلی زیاد استفاده میشه. ما شما یک مدل دیگه که به نام TCP/IP رفرنس مدل است و یکی از مدلایی است که قدر مشهور نیست اما باز هم در نتورک وجود داره، ازش استفاده میشه. این مدل است که مانند OSI مدل است اما فرقش این است که اینجا 4 لایر ما شما داریم: اپلیکیشن، ترانسپورت لایر، نتورک لایر و نتورک انترفیس لایر. اینی 4 لایر داره و اینجا ما شما در OSI مدل 7 لایر داریم. پروتکلایی که در اپلیکیشن لایر بود ما شما پروتکل HTTP FTP داشتیم. در پرزنتیشن لایر پروتکلای NTP نتورک تایم پروتکل و تلنت داشتیم. در سیژن لایر از پروتکل DCP و پینگ استفاده می شد. در ریجا باز در اپلیکیشن لایر معمولا این تمام پروتکلایی که در این سه لایر است، در سیژن، پرزنتیشن، اپلیکیشن، تمام از یارا مربوط ساخته به اپلیکیشن لایر. یعنی پروتکلای اپلیکیشن لایر، پرزنتیشن لایر، سیژن لایر تمام از یا در اپلیکیشن لایر کار میکنه و دیپندنسی از یا مربوط به اپلیکیشن لایر است. زمانی که با ترانسپورت لایر می در ترانسپورت لایر در OSI مدل ما شما گفتیم که از دو پروتکل استفاده میشه: TCP UDP. TCP means transfer control protocol. UDP means user datagram protocol. ما شما گفتیم که TCP معمولا وظیفه‌ش است که دیتایی که اورینتد است، گارانتی بیس است، دیتایی که شارت است، کم است، او دیتا را ما شما با اساس TCP روان میکنیم. گفتیم که TCP بر ما شما گارانتی میده، ضمانت میده، با اساس گارانتی کار میده. اما زمانی که دیتا UDP میگیم به خاطر لایو استریمینگ، ما شما زمانی که لایو استریمینگ میکنیم میخوایم لایو دیتا را شیر بکنیم ما شما از UDP استفاده میکنیم. UDP معمولا دیتای بزرگ روان میکنه، ضمانت نمیده و ما شما در حالت ارسال دیتا ما شما زمانی که ویدیو کال میکنیم، زمانی که آدیو کال میکنیم، اگر تلفن ما شما قطع شود کسی نیست که باز دوباره ریجنریت بکنه. کدام صحبتی که ما شما بین خود داشتیم او را بر ما شما پس دوباره ریجنریت نمیکنه. ما مجبور هستیم که از سر زنگ بزنیم و همون موضوع را از سر شروع بکنیم. پس نمی از سر پروتکل DP استفاده میکنه به خاطر این دیتا روان کردن دیتا، به خاطر که دیتای لایو است، دیتایی که برودکاست میکنه، دیتایی که لایو پخش میشه او را ما شما از طریق UDP و دیتایی که پاکت بیس است، سایزش کم است، او را ما شما با اساس TCP روان میکنیم. دیگه ما شما پروتکلی که در TCP/IP رفرنس مدل داریم نتورک هست که نتورکی که ما شما در OSI مدل داریم، نتورکی که ما شما در TCP/IP مدل داریم تقریبا سیم تو سیم است. دیجا از IP، ARP، ICMP، IGMP از این تمام از استفاده میشه. ما شما باز هر پروتکل از این را با دیفالت میخوانیم که IP چی است، ARP چی است، ICMP چی است، IGMP چی است، هر کدام از را با دیتیل باز ما شما میخوایم. و یک فرق دیگه که داره
او در ریفرنس مدل است. در دیتا لینک لایر ما شما موضوعات مختلفه داشتیم که معمولا بحثش بالا اینترنت بود و در فیزیکال لایر ما شما موضوعات مانند کیبل داشتیم، مانند دیوایس ها داشتیم، ادپتر ها داشتیم، موضوعات مختلفی بود. در نتورک اینترفیس TCP/IP مدل معمولا از این دو لایر استفاده میکنه، دیتا لینک لایر، فیزیکال لایر، یعنی دو لایر یک جا شده و این یک نتورک اینترفیس لایر تشکیل میشه. پس ما شما شارتلی گفته میتونیم که در TCP/IP ریفرنس مدل 4 لایر است: اپلیکیشن، ترانسپورت، نتورک اینترفیس لایر است یا این اینترنت هم میگه. و این طرف OSI مدل ما شما 7 لایر داریم: اپلیکیشن، پرزنتیشن، سیژن، ترانسپورت لایر، نتورک لایر، دیتا لینک لایر، فیزیکال لایر. 7 لایر وجود داره. هر کدام از آنها ما شما روز با دیتیلز خواندیم. اگر باز هم مشکل دارین بگوین که باز بخیر برتان ریکارد بکنم. دیگه ما شما پروتکلایی که داریم در TCP/IP مدل باز هم ما شما گفتیم با اونمو 4 لایر که داریم: اپلیکیشن، ترانسپورت، اینترنت لینک است. در اپلیکیشن HTTP است، MTP است، RTP است، DNS است. در ترانسپورت TCP UDP است و در اینترنت ما شما IP داریم، ICMP داریم و در لینک ما شما DSL، SONET، 8.2.11 اینترنت پروتکل‌های مختلف است که در این بخش استفاده میشه. ما شما باز بخیر در موضوع پروتکل انشالله کل از واره کاور میکنیم. بعضی از فرقایی که OSI مدل ورسس TCP مدل است شما میتونید ببینید. اپلیکیشن لایر ما شما گفتیم identifying establishing the availability of internet communication partner and where there are sufficient resources. در اپلیکیشن لایر معمولا ما شما گفتیم امو استابلیشمنت ازی میشه که چگونه کمیونیکیشن بین دو پارتنرها، بین دو ریسورس ها کمیونیکیت شود یا از کدام نوع دو کامپیوتر از کدام را دیتا بین از یا شیر شود که اگر HTTP است یا هر پروتکل است از این طریقه مانگی میکنه. در پرزنتیشن لایر ما شما گفتیم دیتا ترنسلیت میشه، انکریپت میشه، دیتا به شکل فرمت تبدیل میشه. در سیژن لایر ما شما گفتیم سیژن کریت میشه، بین دو کامپیوتر یک نوع سیژن کریت میشه که چی وقت چقدر دیتا روان بکنم و از کدام را روان بکنم که نمیره با اساس سیژن میشه، منیجمنت میشه که چگونه اپلیکیشن ها دیتا را جداگانه نگاه بکنه. اینی موضوعات است که مربوط به سیژن لایر است. و دیگه ما شما ترانسپورت لایر است. ترانسپورت لایر گفتیم که دیتا را از طریق TCP و DP روان میکنه و این دیتا را به شکل بین دو هاست و بین دو کسی که وجود داره بین از یا به شکل کانکشن اورینتد ضمانت کردگی یا کانکشن لیس روان میکنه که در اینجا دیتا از دیتا فلو چنج میکنه و به شکل سگمنت تبدیل میشه. پروتکل دیتا یونیت از به شکل سگمنت میشه. زمانی که دیتا از سگمنت میآید به شکل پاکت به نتورک لایر زمانی که میرسه دیتا به شکل پاکت میشه و در اینجا از موضوع لاجیکال ادرسینگ یا هم از IP استفاده میشه. IP ایجاد میشه و از IP استفاده میشه که معمولا در اینجا پات دیترمیشن هم میشه. اگر ما شما پات مثال میخوایم از کدام رای معلومات ما شما روان شوه این هم در می بخش معلوم میکنه. دیگه ما شما زمانی که از پات میاییم بعد از اون ما شما سر میخوریم با فریم سر میخوریم. فریم امو PD دیتا لینک لایر است که در اینجا معمولا دیتا چگونه میره، ایرورش باید کم شوه، فلو باید مدیریت شوه، کنترل چقدر دیتا بره و ما شما گفتیم دو بخش است، یکی لاجیکال لینک کنترل است و میدیا اکسس کنترل است که لینک کنترل میکنه، دیتا را چک میکنه و ماک امو ادرسی است که به خاطر ایدنتیفیکیشن از او استفاده میشه. و دیگه ما شما برز گفتیم که عبارت از فیزیکال لایر است و ما شما دیتا را که به شکل چگونه در فیزیکالی الکتریکال به شکل برق چگونه پروسس میشه و از کدام تایمر کار میگیره، چگونه فیزیکال لینک با هم دیسکانکت میشه، اکتیویت میشه، دی اکتیویت میشه، موضوعی است که مربوط به فیزیکال لایر است. یک موضوع تکراری بود که با OSI رفرنس مدل مرور میشه. زمانی که با TCP/IP مدل می در اینجا از FTP، تلنت، TFTP، SMTP، DCP، DNS از کل از استفاده میشه که ما شما TCP به خاطر فایل ترانسپورت است، نمبر پورتش 2021 است، تلنت به خاطر لایو اکسس کردن است، UDP به خاطر فایل ترانسفر، TFTP به خاطر UDP فایل ترانسفر است، SMTP به خاطر ایمیل روان کردن است، DCP به خاطر IP آدرس به خاطر هاست است، اتوماتیکلی پورت نمبرش اینمی است. اینمی موضوعات است که مربوط به پروتکل است. زمانی که با هاست تو هاست لایر میایم
در اینجا از TCP و UDP استفاده میکنه که ما شما گفتیم. زمانی که به اینترنت لایرزی میاییم اینجا از IP ARP RASP ریورس آدرس ریزولوشن پروتکل، اینترنت کنترل مسیج پروتکل، پروتکل های مختلف است که به خاطر پینگ استفاده میشه، به خاطر فایند آی پی از ماک آدرس آی پی را پیدا میکنه. آرپ به خاطر ماک آدرس پیدا میکنه از آی پی ها و آی پی ما شما به خاطر فیزیکال اکسس کردن به خاطر راوتر استفاده میکنه. و نتورک اکسس لایر وظیفه شمی است که چگونه نتورک باید دیتا را با هم روان بکنه. ببینین هر کدام از این لینک داره، شما دیگه باید بهتر بفهمید که فرق بین یا رابط بین TCP IP OSI مدل در چی است و چگونه است. باز هم یک مقایسه کرده امو موضوعات است که 4 لایر است و اینجا ما شما 7 لایر داریم و TCP IP قدر زیاد استفاده نمیشه، اما OSI مدل خیلی زیاد استفاده میشه. دیگه موضوعات متفاوتی است که شما میتونین ببینید. موضوع جدیدی که ما شما داریم موضوع نتورک تاپولوژی است. تاپولوژی معمولا خودش چی را میگه؟ What is network topology? What is the main function of network topology? ببینید تاپولوژی ما شما زمانی که با پرنت بریم فرض بکنین ما شما میخوایم یک نتورک بسازیم. اینی یک نتورک یک کام شد در داخل از یک راوتر، 2 راوتر، 3 راوتر، 4 راوتر، 5 راوتر، 6 راوتر. در اینجا مثال فرض بکنین این کامپیوتر است، یک کامپیوتر، 2 کامپیوتر، 3 کامپیوتر، 4 کامپیوتر، 5 کامپیوتر، 6 کامپیوتر، 7 کامپیوتر و ای با هم از طریق کیبل مثالی با ای وصل است، ای با ای وصل است. فرض بکنین یک وصل است، اگر لاجیکال و تکنیکالی قسم نمیه، فرض بکنین وصل است. ما شما هدف تاپولوژی است که چی را میگه؟ مثالی با ای وصل است، ای با ای قسم وصل است و ای با ای وصل است، باز با ای وصل است. یعنی یک نوع اینترکنکشن بین ازی است که چگونه پیسیز با راوترز در نتورک وصل میشه. این موضوع است. زمانی که ما شما تاپولوژی میگیم، so what is topology؟ خود تاپولوژی چی است؟ تاپولوژی تعریف‌های خیلی مختلف داره. یکی از جامع‌ترین تعریف می است که the structure of network. why it's not writing؟ خب یک تا تکست دیگر میگیریم. the structure of a network is called topology. ساختار یک نتورک. یک نتورک چگونه ساخته میشه؟ یک نتورک چگونه ساخته شده است؟ چگونه دیوایس های مختلف با هم وصل است؟ چگونه بین خود اینتراکشن میکنه؟ چگونه بین خود دیتا روان میکنه؟ اینمی موضوع را ما شما تاپولوژی میگیم. در نتورک ما شما ایره تاپولوژی میگیم که هدف اساسی تاپولوژی می است که برای ما شما استراکچر نتورک بود که نتورک در کدام حالت است، چگونه است، چگونه نیست، با کدام نوع کانکتیویتی است و در کجا وصل است و با کدام نوع کار میکنه. اینمی موضوع را ما شما تاپولوژی میگیم. یعنی تاپولوژی معمولا هدفش می است که یک نتورک دیوایس در کجا چه قسم وصل است، با کدام دیوایس در کدام ساحه کار میکنه، از کدام نوع آی پی آدرس استفاده میکنه، ماک آدرس چی است، رنجش چی است، کدام تاپولوژی است. اینمی موضوعی است که ما شما ایرا نتورک تاپولوژی میگیم. یعنی نتورک تاپولوژی همون استراکچر نتورک میگه، همون ساختار نتورک میگه، همون دیزاین نتورک میگه. ما شما دو نوع تاپولوژی داریم، یکی را فیزیکال تاپولوژی میگیم و یکی را لاجیکال تاپولوژی میگیم. هر کدام از اینا بحث میکنیم. زمانی که ما شما یک نتورک اینستال میکنیم، یک نتورک ناس واصل میکنیم، پس یک فیزیکال تاپولوژی کرییت میشه، یک فیزیکال تاپولوژی ساخته میشه. معمولا فیزیکال تاپولوژی کارش می است که اگر ما شما بازم در این مثال ببینیم که اینمی راوتر چگونه با این راوتر وصل است، اینمی دیوایس چگونه با این دیوایس وصل است، تو چگونه در نتورک وصل هستی. یعنی در تاپولوژی معمولا بحث می است که چگونه دو دیوایس با هم کانکشن داره، دو دیوایس چگونه با هم وصل شده، نقطه ربط از یا بین چی است، چگونه از اون لوکیشن A با لوکیشن B از کدام نتورک دیوایس استفاده کرده.
پس از کدام آیکونا به خاطر دیوایس، به خاطر راوتر، به خاطر چی استفاده کردن. اینمی موضوعی که ما شما فیزیکلی یک توپولوژی را بحث میکنیم که فیزیکلی دیوایس ها چگونه ساخته شده، فیزیکلی دیوایس ها در کجا وجود داره، چگونه از کدام پالیسی استفاده کردی، این ما شما مربوط به فیزیکال توپولوژی میکنیم. اگر ما شما در اینجا ببینیم اینترنت با راوتر وصل است، میل سرور است، وب سرور است، فایل سرور است، سویچ است، با ادمین هاب است، ادمین آفیس است. ببینید یک نتورک خیلی تو مفید و با کمال است. اگر ما شما ایره ببینیم بحث ما دیگه چی است که چگونه اینمی سرور با اینی سویچ وصل است و سویچ چگونه با فایل سرور وصل است، بازی سویچ چگونه دیتای خدا با راوتر از کدام کیبل از کدام را شریک میکنه و این کیبل چرا با اینترنت سویچ وصل است، با چه خاطر اینترنت سویچ از 3 کیبل از 3 را وصل است. what is the reason. پس اینمی نقطه یا چرا 3 کیبل از این رفته. اینمی موضوع را ما شما مربوط به فیزیکال توپولوژی میگیم. فیزیکال توپولوژی امیر بر ما شما تشریح میکنه. در فیزیکال توپولوژی ما شما تایپ های خیلی مختلف داریم. مش توپولوژی است، رنگ توپولوژی است، ستار توپولوژی است، توپولوژی های خیلی مختلف است. ویدیو رو نمیخوایم دراز بسازم، او شب خیر در ویدیو بعدی کاور میکنیم که فیزیکال توپولوژی کدام نوع تایپ ها داره، کدام ها هستن، هر کدام از این بخیر روش بحث میکنیم.